بابا نرو، اگه برات اتفاقی بیفته چی؟ چرا نرم دادا؟ دخل با خرجم نمیخونه. از صبح تا شب دارم این سگ کار میکنم. نمیشه مگه ترسی دارم که چیزی از دست بدم؟ چرا نرم؟ مامان بابام جلوی چشمام دارم پرپر میشن، هیچ گوی نمیتونم بخورم. مامان من آرزوش منو تو لباس دامادی ببینه. من خودم آرزومه فردا کفم پیچم کنن، خاکم کنن. چرا نرم؟ بذار برم که حداقل شبا با عذاب وجدان نخوابم. بذار برم که فردا اگه بچم ازم پرسید چی کار کردی نگم هیچ گویی نتونستیم بخوریم. بذار برم هر شب فکر این که دیگه داره دیر میشه تا صبح دهنمو داره سرویس میکنه. چی میدونی؟ چرا نرم؟ خیلی دیر شده، خیلی تحمل کردیم، به اینجام رسیده. نمیتونم. من که میرم، تو هم اگه اومدی دست خوش، اگه اومدی منو فراموشم نکن. حلالم.